در اصفهانی کتابی منتشر شد و در اون کتاب نوشته شده بود که سینه زدن حرام، زنجیر زدن حرام، قمع زدن حرام، این همه گفته بود حرام. کتاب چاپ شده و خود دست مردم و جوان و مستند کرده بودن به امام. فتوای ایشون اینه. من رفتم، من مشرف شدم عراق و رفتم نجف و که ایشون رو زیارت کنم و رفته بودن کربلا. رفتم کربلا، شب جمعه بود و بعد از نماز مغرب ایشون که تو مدرسه یای برو جردی ایشون اقامه می کردم، رفتم منزلشون ملاقاتیشون، پرسیدم این قضیه را. تا من اینو گفتم ایشون خیلی ناراحت شدن و به من نسبت داد. گفتم بله. من تکذیب کنی. ایشون رفتن تو اندرونی و ما اومدیم بیرون و 2 مرتبه ایشون فرستادن دنبال من. رفتم تو اندرونی، یه اتاقی دیگری بود و یه میزه کوچیکی هم بود جلوشون نشسته بودن پشت. گفتن به من نسبت دادن. گفتم بله. گفتن تکذیب کنی. باز 2 مرتبه تحقیق که تکذیب کنی.